मोहतरम नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अफ़ग़ानिस्तान से एक ताज़ा ख़बर निकल कर आ रही है। तालिबान की जानिब से गज़नी में मुहर्रम का जुलूस निकालने की इजाज़त है। तालिबान ने मकामी शिया आबादी को माह मुहर्रम में अपनी सरगर्मियों की इजाज़त दी है और तालिबान की तरफ से सिक्योरिटी की यकीन दहानी करवाई है। वीडियो में तालिबान मुहर्रम के स्टॉल पर मौजूद है, आप वीडियो में देख सकते د محرم شپې ورځې د دوی دروازې هم جوړې کړې د غزنی ښار کې د اسلامي امارت مجاهدینو تسلط ده. دلته دوی د خپل د کوم د محرم مراسم چې د کوم بیرغونه دي دا سوغ ګرځوي. غواړو له دغه یو بیرغ خرڅونکي سره خبرې وکړو. خودت معرفی کو بیادر؟ مدارک هستیم، یک از باشندگان ولایت غزنی. خودت چی کار می‌کنی اینجا؟ اینجا ولا پرچم سودا می‌کنیم. یا چه خاطر است، چه قصه است؟ از خاطر محرم است. چی سودا می‌کنی؟ تا یک چی برشما رو معرفی کو چی است؟ توپای نو هست، زنجیر است، مال است، پرچمای کلان است، خود است. اگر لباس است، لباس سینه زنی. اینی چی است؟ اینی زنجیرا داره ای؟ زنجیر است. اینا چه رقم نه؟ اینا میزنه. در روزای محرم؟ در روزای محرم. این دیگه امرو چی شما است؟ چی؟ در مذهب شما دیگه می است؟ در مذهب ما می است. چه رقم است مجاهدین امرای شما رویشان خوشحال هستین یا نه؟ حال بدی ندیده. از این بعد ان شاء الله چیز نیست. ان شاء الله. مردم شما مردم اهل تشیع از مجاهدین چه رقم است خوشحال هستین یا نه؟ فعلا خوب بدی ندیده. بازم مشکل نیست ان شاء الله. بی‌اطمینان باشین، هیچ گپ هم نیست. مجاهدین امارت اسلامی امرای شما است، هیچ گپ هم نیست. شما در چیزی که قانون اسلامی است همون مراد کنین دیگه، هیچ گپ هم نیست. زنده باشید. کدام گفتنی خو نداری؟ نه دیگه برای کدام. بخیر باشید. خداحافظ.